به پروفسور سیف الدین نبوی، پزشک ویژه آیت الله خمینی که پرده برمیداره از ترور آیت الله طالقانی، احمد خمینی، عرض کنم خدمتون شخص خمینی و دیگران. نبوی، شما در هواپیمایی که خمینی رو به ایران برد همراه خمینی بودید و پزشک ویژه خمینی بودید؟ پزشک ویژه خمینی بودم و نیاز به یادآوری است که 1340 به معرفی مرحوم آیت الله عظما بروجردی که من طبیب خاص ایشون بودم، ایشون گفت که حاجا احمد، این آقای دکتر نبوی ما رو ببر ببین این حاجا روح الله چه کسالتی دارد. بنده با حاجا احمد پیشکار مرحوم آیت الله عظما بروجردی به منزل ایشون در قم رفتیم. ایشون مبتلا به تب اسپیرکتوز، بیماری مالت بود. من گفتن آقای پروفسور نبوی، تلفن کردن به پاریس، آقای پروفسور نبوی این آقای خمینی قده در معده داره خروجی میکنه. یعنی اواخر عمرش منظورتونه؟ اواخر عمرش. و آیا عمل بکنیم یا نکنیم؟ آها. بنده به عنوان پزشک مخصوص ایشون از قم تا پاریس تا نفروشتو گفتم نه عمل نکنید، این قده به نام تومور لمفوئید در عرف جراحی قابل عمل نیست، باید با داروهایی که جلوی خونریزی رو بگیره، با داروهای آنتی انفلاماتوری ضد ورم کوچک شود. آقای پروفسور موریس ایشون به این قم آمدند و مشورت کردند. بنده به طبیبی که ایشون رو عمل کرد به نام دکتر ایرج فاضل ارزستانی که از خودی هاست، فراموش نشه، بنده گفتم اگر ایشون عمل شد، چراغ سبز نشون داده شد، عمل شد، از مرحوم شد، یه دیگه ممکنه خوشحال شده باشن. پزشکش منم، میگم عمل نشود، ولی عمل کردن. دیگه کارشون با خمینی تموم شده بود و اصلا بابا خود جراوالی که من نمیفهمم از همه واردترید. برم با پروفسور سیف الدین نبوی هستیم، از شخصیت های علمی و آگاه به بسیاری از اسرار سیاسی. تو شما با آیت الله طالقانی هم آشنایی داشتین؟ پزشکیشون هم بودین یا نه؟ آیت الله طالقانی که حقیقتا بفرمایید آیت الله متعادل. میگن که آقای دکتر ایشون هم کشتن به گونه همین از ما بهترین همین خودی ها. در این رابطه نظر شما چیه؟ والا راجع به کشتنش بنده هیچ وقت لغت مصرف نمی کنم. ایشون چون تماسی با من گرفته شد من دارم میگم. چون به این جریان بعد از فوت ایشون یک دخالتی برای حقیق پیش آمد که گفتن ایشون نهار خوردن با سفیر روس. ایشون نهار با سفیر روس خورده، حالش با هم خورده، بردنش بیمارستان شفا یحییان. آقای دکتر نوری خودتون برسونید. به شما زنگ زدن که آقای دکتر خودتون برسونید؟ بله، به شما زد که ایشون فوت شده بود و روی بدنش لکه های هماتوم که علامت مسمومیتی وجود داشت. روی بدنشون؟ بله، من کتبا نوشتم باید تشریح نشی شود. سر و صدا ایجاد شد، سر و صدا، تلفن ها از بالا اومد، از بیت امام که آقای پروفسور نبوی صرف نظر کنید از تشریح نشی ایشون، ایشون یه آیت الله صحیح نیست که ببننش تیکه تیکش کنند، صرف نظر کنید. بعدش هم آیت الله خونساری از بازار که مرد شریفی بود، بله، او از دید دیگه تلفن کرد که آقای بازاری هرچی بوده حالا گذشته، این بیچاره رو باید دارید که صحیح نیست صرف نظر. گفتم من مگه معقولم صرف نظر؟ گفت نظر بدید که چون گذشته
گذشته و فلان نیاز